أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده‌الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: خداوند متعال دین و شریعت را به وسیله پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کامل کرد و در قرآن کریم فرمود: الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. امروز دین شما را کامل کردم و نعمت خود را بر شما تمام کردم و اسلام را برای شما به عنوان دین انتخاب کردم. بنابراین این نعمت بزرگ خداوند متعال بر مسلمانان است که به آنها شرعیت کامل داده است. تنها اسلام است که چنین ادعای کرده است و هیچ دین دیگری چنین ادعای نکرده است. یعنی دین نهایی اسلام است و این دین در نزد خداوند متعال عزیزتر است. حال اگر کسی بخواهد رضای خدای متعال را به دست بیاورد، چاره جز پذیرش اسلام و عمل به تعلیم آن ندارد. خداوند متعال اعلام می دارد که فقط با تعلیم قرآن کریم می توان به پیشرفت اخلاقی و معنوی دست یافت. در واقع این آموزش به قدری کامل است که حتی برای رسیدن به موفقیت دنیاوی نیز تنها با پایبندی به این آموزش می توان به آن دست یافت. بنابراین در رابطه با تعلیم آن، هنگامی که خداوند متعال می فرماید اکملتو، یعنی تمام توانایی‌های انسان اعم از اخلاقی و روحی و جسمی فقط با تمسک به قرآن به دست می آید. این تعلیم کامل تنها در صورتی حاصل می شود که انسان واقعاً بخواهد به آن پایبند باشد. با بیان این که اتممتو قاطعانه بیان می کند که این قرآن کریم است که به تنهایی می تواند تمام نیازهای انسان را برآورده کند. هیچ نیازی که قرآن به آن نپرداخته است، خواه مربوط به نیاز مادی یا معنوی انسان باشد یا راه‌های رسیدن به مراحل مختلف اخلاق، هرچه انسان جستجو کند به شرط تحلیل عدالت در آموزه‌های قرآن کریم یافت می شود. بنابراین قرآن کریم از طریق این آیه آشکاراً اعلام کرده است که انسان تنها با پیروی از این تعلیم می تواند زنده بماند و اینکه این آموزه برای هر دوره و هر فرد در سراسر جهان است. علاوه بر این تمام معرفی که در گذشته از طریق پیامبران نازل شده موقتی بوده است و تنها مربوط به آن عصر بوده است. آنها برای همه نوع بشر نبودند. حضرت مسیح موعود علیه السلام صریحاً اعلام کردند که این دلیل بر تحقق علت ظهور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. ایشان پیامبر کامل و خاتمی بودند که تعلیم کامل بر ایشان نازل شد. بنابراین این اعتقاد ماست و این همان چیزی است که ما صمیم قلب برای آن
دفاع میکنیم. کسانی که علیه حضرت مسیح موعود علیه السلام ادعا میکنند که اگر این همان چیزی است که ما معتقدیم و قبول داریم که قرآن آخرین شریعت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آخرین پیامبر هستند، پس چه نیازی است که ادعای مسیح موعود دلیل ادعای حضرت مسیح موعود علیه السلام چیست و علت ظهور ایشان چیست؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام این را پاسخ داده‌اند و پاسخهای زیادی دارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام به جهات مختلف به این امر پاسخ داده‌اند و در یک جا می‌فرمایند اگر به معارف اسلامی عمل می‌کردید دیگر نیازی به ظهور من نبود. با این حال وضعیت عمومی عصر به ویژه مسلمانان نیاز به یک معلم را صدا می کند، کسی که بتواند ایمان را بیاموزد. همچنین خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با توجه به فراموشی این معارف فرمودند که برای تجدید حیات آن در هر قرن یک مجدد ظهور می کند. ایشان پیشگویی کردند با وجود این که قرآن یک آموزه کامل است، مسلمانان معارف آن را فراموش می کنند. بدعت‌های جدیدی در میان آنها پدیدار می شود و لذا برای احیای ایمان مصلحان و در روزهای آخر موعود ظهور می کند. مسیح و امام مهدی ظهور می کنند که ایمان را از ستاره ثریا به زمین باز می گردانند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در سراسر ادبیات و نوشته ها و کتاب های خود نوشته‌اند که در بندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده اند تا شریعت و دین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و معارف قرآن را تبلیغ کنند و این که ایمان به واسطه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کامل شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که ظاهر شده است تا همین تعلیم را در گوشه و کنار زمین گسترش داد. کمال ایمان با نزول قرآن بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم کامل شد و چون در آن زمان ابزاری برای تبلیغ این هدایت وجود نداشت، بنابراین حضرت مسیح موعود علیه السلام عابد حقیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را در این عصر فرستاد. این وظیفه است که حضرت مسیح موعود علیه السلام انجام دادند و برای ادامه این وظیفه جماعت احمدیه تأسیس شد. جماعت احمدیه این وظیفه را با توجه به ادبیات و توضیحات ایشان در قرآن انجام می‌دهد. بنابراین تک تک احمدی ها باید توجه داشته باشند که تا چه حد به این هدف می‌رسند. به عنوان یک جماعت برنامه‌هایی برای این کار وجود دارد، اما باید این کار را به صورت فردی نیز انجام داد. بنابراین هدف ما از بیعت تنها زمانی محقق می شود که این هدف را در ذهن داشته باشیم. برای این کار باید همیشه به خواندن و فهم قرآن کریم توجه داشته باشیم. بهترین راه برای این کار از طریق کتب و نوشته های حضرت مسیح موعود علیه السلام است. مدتی است که در پرتو نوشته های حضرت مسیح موعود علیه السلام به بیان صفات و مفاخر قرآن کریم می پردازم. امروز نوشته های ایشان را در رابطه با کمالات قرآن کریم و معارف آن تقدیم میکنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند به خوبی ثابت شده است که قرآن کریم ایمان را به درستی کامل کرده است، چنان که خود تایید میکند الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. امروز دین شما را کامل کردم و نعمت خود را بر شما تمام کردم و خوشحالم که اسلام را به عنوان ایمان انتخاب کنم. پس نیازی به کتاب دیگری بعد از قرآن نیست، زیرا هر آنچه انسان نیاز دارد را بیان می کند. اکنون فقط باب گفتگو با خدا باز است. همانا خداوند متعال با بندگان خاص خود صحبت می کند و باب گفتگو باز می ماند، اما این تعلیم جدیدی نیست. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در به گفتگو باز است، اما نه به طور خودکار. سخنان راستین و مقدس که
آشکارا از کمک الهی آگوشته است و امور پنهان بسیاری را در بر میگیرد. پس از تهذیب نفس تنها با عمل به قرآن کریم و اطاعت از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم حاصل می شود. کتاب کاملی است، پس با پیروی از آن و اطاعت کامل از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم است که می توان به راه‌های ایجاد پیوند با خداوند متعال دست یافت. هیچ راه وسیله دیگری در کنار این وجود ندارد. حضرت مسیح موعود علیه السلام تصریح فرمودند که مقامی که به ایشان عطا شده به همین دلیل بوده است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در رابطه با هدایت کامل قرآن کریم می‌فرمایند: قرآن کریم نمی‌خواهد که انسان صرفاً گناه را ترک کند و خود را برتر بداند. ترک بدی به تنهایی موجب تعالی نمی شود، بلکه می‌خواهد انسان را به بالاترین مراتب کمال و اخلاق عالی برساند. قرآن کریم نه تنها انسان را به ترک گناه می‌خواهد، بلکه می‌خواهد در آن تعالی اخلاق و نیکو ایجاد کند. یعنی باید بدی را ترک کرد و به جای آنها اخلاق عالی را اتخاذ کرد. آنگونه اعمالی انجام می شود که به نفع و همدردی به مردم است و در نتیجه خداوند متعال از آن خوشنود است. خوشنودی خداوند متعال باید نتیجه آن باشد. از این رو این طرز فکری است که بر اساس آموزه‌های قرآنی باید داشته باشد. ما باید تحلیل کنیم که آیا این طرز فکری است که ما داریم، آیا ما فقط ادعا می‌کنیم که آن را مانند دیگران می‌خوانیم یا واقعا این تغییرات را به خود القا می‌کنیم؟ آیا ما رابطه خاصی به خداوند متعال ایجاد می‌کنیم؟ قرآن کریم در ماه رمضان به ویژه تلاوت می‌شود و دروس یعنی سخنرانی گوش داده می‌شوند. تلقین اینها در زندگی نیز لازم است و ما نیز در بیعت خود قول دادیم که این کار را انجام دهیم. در شروط 10 گانه بیعت آمده است که حجیت قرآن را برای خود یکسره میپذیرد. بنابراین تک تک ما در این ماه رمضان عهد کنیم که به آن عمل کنیم و عزم راسخ داشته باشیم که به آموزه‌های قرآن کریم عمل کنیم. कमाल नहीं हासिल होगा, बल्कि वो तो इंसान को अला दर्जे के कमालात और अखलाक फाजला से मुतसिफ करना चाहता है। कुरान करीम तो सिर्फ बुराइयाँ छुड़वाना नहीं चाहता, बल्कि आला दर्जे के कमालात और अखलाक फाजला पैदा करना चाहता है इंसान में। نه تنها در معنویت خود پیشرفت خواهیم کرد، بلکه جامعه ما نیز پیشرفت خواهد کرد، همچنین مانند بهشت شود. علاوه بر این دعواها و مشاجراتی که هر از گاهی در خانه و بین خانواده ها پیش می آید تبدیل به عشق و محبت می شود. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تشریح این حقیقت به که بذر شریعت الهی در زمان قرآن کریم به اوج خود رسید می فرمایند: قرآن کریم در امر به معروف و نهی از منکر کامل و کامل است. قطعاً به اعمالی که انسان باید انجام دهد راهنمایی می کند و اعمالی را که باید از آنها دوری کند روشن می کند. پس خداوند متعال از طریق قرآن کریم خواست تا اصلاح همه بدیها را فراهم آورد. حتی پس از آن که فطرت انسان به اعماق فسق رسید و مردم از مرز گمراهی و فسق فراتر رفتند، بر این اساس خداوند متعال قرآن کریم را در زمانی نازل کرد که در حقیقت چنین شرارتی در نوع بشر ریشه دوانده بود و با گذشت زمان عقاید و اعمال گناه آلود انسان را فرا گرفته بود. حکمت الهی ایجاب می کرد که کلام کامل خداوند در چنین زمانی نازل شود، زیرا اگر این تعلیم قبل از ظهور چنین بیماری های در میان مردم نازل می شد و کاملا از این اعمال ناخوشایند بیخبر بودند، به عبارت دیگر آنها را به آن بیماری ها تحریک می کرد. اگر از قبل به انسان اطلاع داده می شد که فلان بیماری وجود دارد و مردم قبلا هیچ تصوری از آن نداشتند، در واقع این امر وسیله‌ای برای گسترش آن می شود. این روزها در سیستم آموزشی شاهد این هستیم که به کودکان در مورد مسائلی مانند روابط فیزیکی آموزش داده می شود. آنها مطلقاً هیچ مفهومی از آن ندارند. آنها از این گونه امور مضطرب و سرگردانند.
اکنون والدین نیز صدای خود را در برابر آنچه که آموزش داده می شود بلند کردند. در واقع وزارت آموزش و پرورش نیز این نگرانی را پذیرفته است. برخی از معلمان از محدودیت ها عبور کردند و ایده ها و مفاهیمی را به کودکان معرفی کردند که تا زمانی که به سن بلوغ نرسند نمی توانند آنها را درک کنند. این تفاوت بین شریعت و قانون سکولار است. این نسل راهنمودهای موجود در قرآن کریم را از این جهت متمایز می کند که بر اساس سن فرد راهنمایی و تبیین می کند. همه چیز را آشکارا برای همه آثار نمی دهد. با توجه به شعور و فهم افراد مختلف، تفاسیر بسیاری از کلمات آن به تدریج بیرون آمده است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بذر وحی خدا در زمان حضرت آدم کاشته شد و همین بذر شریعت خدا در زمان قرآن مقدس به مرحله نهایی رسید و به صورت درخت بزرگی در آمد. بنابراین با گسترش بیشتر رسائل علاج آنها نیز به اقتضای زمان آشکار شد. این یکی دیگر از ویژگی‌های قرآن کریم است. در آموزه‌های آن برای تمام رذیلت‌هایی که در هر عصری رایج است چاره یافت می شود و از بندگان متقاضیان خداوند متعال که تفاسیر آن را می نویسند از این امر مطلع می شویم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرماید از آنجا که مقدر این کتاب کامل اصلاح کامل بود، لازم بود بیماری روحی نیز در زمان و مکان نزول در اوج باشد. این برای این بود که بتوان برای هر بیماری یک درمان کامل ارائه کرده. به این ترتیب این شبه جزیره یعنی در عربستان محل زندگی افراد مریضی از هر نوع بود که از هر بیماری روحی که قرار بود به مردم آن عصر یا نسل‌های آینده مبتلا شود رنج می‌بردند. در اینجا بیشتر توضیح داده شده است که بیماری‌های روحی در زمان خود وجود داشت و یا در نسل‌های آینده رواج یافته و قرآن کریم برای همه اینها تعلیم داده است. از آنجایی که شریعت در حال کامل شدن بود و هر گونه بیماری روحانی که در آینده ظاهر می‌شد نیز توضیح داده شد و در زمان آن نیز چندان دور نبود. از این رو مفسران قرآن کریم را متناسب با شرایط زمانه تبیین کردند و به آنها گفته شد که تا چه اندازه قرآن را تبیین کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می‌دهند به همین دلیل است که قرآن همه احکام دینی را به کمال رساند. در زمان نزول کتب دیگر نه به این نیاز بود و نه چنین تعلیم کاملی داشتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در اینجا ثابت کردند که خود یهودیان و مسیحیان تصدیق می‌کردند که عصر بسیار فاسد شده بود و در آن زمان نیاز به قانون دینی وجود داشت. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن توضیح این که قرآن کریم را به هیچ وجه نمی‌توان به هیچ کار انسانی تشبیه کرد مثالی می آورند و می فرمایند برای مثال برای هر انسان منطقی باید کاملا واضح باشد که اگر نویسندگان مختلف بنویسند، یعنی کسانی که خوب صحبت می کنند و می نویسند، با استفاده از بهترین استعداد فکری خود قطعه از نثر آری از بیهودگی، دروغ و پستی، پرحرفی های بیجا، طنز و هر نوع زبان مبهم و ناروا و تمام عیب‌های از این دست که با حکمت و شفافیت و فصاحت منافات دارد و نیز کاملا منزه از این گونه عیوب شدید است که منافی کمال و جامعیت است، یعنی از انواع بیهوده ها و باطل ها و امور بیهوده و منکرات و نیز استهزا و تمسخر و غیره و آن چیزها پاک باشد که ارزشی ندارند و حتی هیچ معنی ندارند و توهی از حکمت و فصاحت هستند. کسی که نویسنده خوبی است سعی می کند که چیزی بنویسد که از این همه چیزها فارغ باشد. این ویژگی یک نویسنده خوب است که نوشتن آن است.
آری از هر گونه فسق و بی اخلاقی و در عین حال کاملا جامع و راستگو و سرشار از حکمت و صراحت و بلاغت و حقایق باشد. در این صورت بر همه آنها برتری خواهد یافت که دارای بیشترین استعداد فکری، دانش عمومی گسترده، تخصص در موضوعات عمیق فکری است و همچنین در هنر نثر نویسی مهارت دارد. یعنی فقط کسی که تحصیل کرده، عالم و با تجربه باشد می تواند چنین نثری با این معیار بنویسد که عاری از همه آن بدیها باشد. کسی که از نظر توانایی و دانش و مهارت و تجربه و ذهن و عقل از او پایین‌تر است به هیچ وجه نمیتواند از نظر شیوای نوشته‌اش با او برابری کند. کسی که این توانایی ها را ندارد نمیتواند چیزی در حد استاندارد بنویسد. در ادامه حضرت مسیح علیه السلام می‌فرمایند نمونه دیگر پزشک متخصص در حرفه خود است. یعنی پزشک متخصص که طی سالها تجربه در تشخیص و درمان بیماری مهارت کسب کرده است و دانش کاملی از بیماری دارد و قادر است مراحل مختلف آن را به طور مؤثر تشخیص دهد و همچنین در دانش خود از ادبیات ممتاز است و به عنوان نویسنده و شاعر به برتری چشمگیری دست یافته است. یعنی این ویژگی دیگری است که او دارد. حال وقتی این پزشک علل، ماهیت و علائم یک بیماری را توضیح می‌دهد می‌تواند آن را به مراتب دقیق‌تر، صادقانه‌تر، شفاف‌تر و شیوه‌تر از فردی که حتی از راه دور با پزشکی آشنا نیست و همچنین کاملا ناآگاه است انجام دهد. از ظرافت‌های بیان ادبی کسی که فاقد چنین خصوصیاتی است در مقایسه با کسی که در رشته خود دارای دانش و تخصص و همچنین مهارت بیان خود و هنر تحقیق است نمیتواند این ویژگی را به شیوهی توضیح دهد. کسی که دانش محدودی دارد و در این زمینه با او برابری نخواهد کرد و از او پست در خواهد بود. در ادامه حضرت مسیح علیه السلام می‌فرمایند این یک واقعیت بدیهی و به راحتی قابل درک است که همیشه بین گفتمان جاهلان و خردمندان تا حدودی تفاوت وجودی دارد و برتری فکری انسان همیشه در بیان علمی او منعکس می شود. همانطور که یک چهره در آینه شفاف منعکس می شود، کلماتی که انسان در بیان حقیقت و حکمت خود بیان می کند معیاری برای سنجش توانایی‌های فکری او محسوب می شود. کلماتی که از چشمه وسعت معرفت و عقل کامل سرچشمه می گیرد و سخنانی که از اندیشه تنگ و تاریک و محدود سرچشمه می گیرد به وضوح متمایز است. گفتمان یکی را می توان به چشمه دانش و حقایق تشبیه کرد، در حالی که گفتمان دیگری بسیار اساسی است و تفاوت را می توان به وضوح مشاهده کرد. در ادامه حضرت مسیح علیه السلام می فرمایند تفاوت ظاهری است. همانطور که عطر از بوی بد متمایز است، مشروط بر این که حس بویای فرد به طور مادرزادی معیوب یا موقتا مختل نشود. می توانی هر قدر که می خواهی در آن تأمل و تدبر کنید، از هیچ منظری نه در این حقیقت عیبی پیدا می کنی و نه نکته‌ای در آن می یابی. اکنون که از هر جهت مشخص شده است که تفاوت‌هایی که نهفته در مهارت ادبی و کلانی است در گفتار فرد منعکس می شود و به هیچ وجه نمی توان آنهایی را که از نظر عقل و دانش برتر هستند برابر باشند. دیگران در شفافیت بیان یا تعالی معنا و هیچ تمایزی بین آنها باقی نمی ماند. کسانی که علم و حکمت دارند همیشه در این زمینه برتر هستند و نمی توانند از نظر رتبه با یک فرد عادی برابری کنند. این حقیقت مستلزم حقیقت دیگری است. یعنی کلام خدا باید عالی‌ترین، برتر و غیر قابل قیاس‌تر از کلام انسان باشد، چه در تعالی ظاهری و چه درونیش. با این مثال ثابت می شود که کلام الله جل جلاله بر همه چیز برتر است، زیرا خدای متعال صاحب همه علم است و هیچ کسی از او علم بیشتری ندارد. حضرت مسیح علیه السلام این دلیل را بیان می کنند، فرمودند این به این دلیل است که علم هیچ کسی نمی تواند با
معرفت کامل خداوند برابری کند. شامہ کے آگے بشرطے کسی فطرتی یا عارضی آفت سے معاف نہ ہو. خوشبو اور بدبو میں فرق واضح ہے. جہاں تک تم چاہو فکر کر لو اور جس حد تک چاهو سوچ لو. این همان چیزی است که خداوند در آیه شریفه به آن اشاره می‌کند. یعنی اگر کافران نتوانستند مانند این قرآن را بیاورند و نتوانند آن را به چالش بکشند، بدان که این کلمه یعنی قرآن از علم انسان سرچشمه نگرفته، بلکه از معرفت خدا سرچشمه گرفته است. از آنجا که آنها حتی نمی‌توانند یک مثال مانند این را بیاورند، پس بدیهی است که این کار هیچ انسانی نیست مگر کلام خدا. در مقایسه با دانش بیکران و کامل او، همه دانش بشری بی ارزش و ناچیز است. این آیه از نوعی استدلال استقرایی برای اثبات وجود علت از وجود معلول استفاده می کند. به اختصار و به عبارت دیگر می گوید علم الهی به دلیل کمال و جامعیت هرگز نمی تواند شبیه به معرفت ناقص انسان باشد. بنابراین ضروری است که کلامی که از علم کامل و غیر قابل مقایسه سرچشمه می گیرد خود کامل و غیر قابل مقایسه باشد و نسبت به کلام انسان تمایز کامل داشته باشد. این همان کمالی است که در قرآن کریم بیان شده است. قرآن کریم از هر جهت ادعای کامل بودن کرده است و کسی نیست که بتواند آن را چه در حال حاضر و چه در آینده به چالش بکشد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند که قرآن کریم در مراتب علم و در مراتب سیر به کمال رسیده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند همانطور که قرآن کریم انسان را به بالاترین درجه کمال در مراتب علم می رساند، در مراتب سلوک نیز به وسیله آن به کمال می رسد. هم در علم و هم در رفتار انسان را به کمال می رساند. نشانه ها و نور پذیرفته شدن توسط خدای یگانه حقیقی همیشه در کسانی که از این کلام مقدس پیروی می‌کنند ظاهر شده است و همچنان ظاهر می شود، اما هرگز در دیگران ظاهر نمی شود. در خاتمه این دلیل که انسان می تواند به چشم خود مشاهده کند برای جوینده حقیقت کافی است، یعنی آن نعمت‌های بهشتی و نشانه‌های الهی فقط در پیروان کامل قرآن کریم است. اگر انسان کاملا به آموزه‌های قرآن کریم پایبند باشد، شاهد نشانه‌هایی نیز خواهد بود. مردم اغلب می‌پرسند که هیچ نشانه‌ای را مشاهده نکرده‌اند و یا اینکه با وجود اینکه مدت زیادی دعا کرده‌اند دعایشان مستجاب نشده است. در این باره خداوند متعال می‌فرماید که برای این کار باید به سخنان او گوش فرا داد و به او ایمان کامل داشت و به هدایت او عمل کرد. وقتی کسی این کار را کرد، دعای او نیز مورد اجابت خداوند متعال قرار می‌گیرد. این نیز از صفات قرآن کریم است که پیروان تعلیم قرآن کریم به برکات فوق‌العاده‌ای دست می‌یابند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که قرآن کریم تمام حقایق را به طور کامل جمع بندی کرده است. کلمه اعجاز در اینجا به معنای معجزه نیست، بلکه الف یا جیم در زبان عربی نوشته شده است که به معنای فشرده کردن در آن است. در همین رابطه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قرآن کریم روان و بلاغت خود را در رعایت موازین حق و حکمت نیاز واقعی نشان داده است. با نهایت اختصار تمام حقایق دینی را درک کرده است و از این رو پر از دلایل روشن برای ساکت کردن هر مخالف و منکری است و می‌بیند که از میان آن نهری ژرف و زلال از هزاران نکته لطیف و حقیقت و حکمت برای کمال یقین مؤمنان جاری است. در هر امری که بی نظمی دیده برای اصلاح همین
امور تلاش کرده است. با هر شدتی که عادت به افراد پیدا کرده با همان قدرت با آن مقابله کرده است. برای انواع بیماری هایی که فراگیر بودند راه حل هایی ارائه کرده است. همه آموزه های نادرست ادیان باطل را از بین برده است. تمام شبهات ادیان باطل را برطرف کرده است و به هر اعتراضی پاسخ داده است. حقیقتی نیست که ذکر نکند و هیچ فرقه گمراهی نیست که با آن مخالفت نکند. همه گمراهان ادله آنها را هم رد کرده است. در این زمینه احکام روشنی دارد و چه شگفت انگیز است که شامل جمله غیر ضروری هیچ جمله بیجا و یک کلمه بهوده نیست. علی رغم توجه به همه این موارد چنان درجاتی از تسلط را نشان داده است بیش از آن که نمیتوان تصور کرد. تمام جوانب را در برابر گرفته است و این کار را بسیار مختصر و در عین حال شیوه و بیشیوه‌ای بیان کرده است. فصاحت را با گنجاندن تمام دانش گذشته و آینده را در یک کتاب کوچک به واسطه چنین عالی ایجاز و گفتمانی کاملا مستدل به بالاترین سطح کمال رسانده است. برای کسانی که در قدیم آمده بودند در برگیرنده علم بودند، همانطور که قبلا توضیح دادم که حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که بادیه نشینان عرب نیز توانستند قرآن کریم را بفهمند و به افراد روحانی و تحصیل کرده تبدیل شوند. در عین حال صاحبان علم نیز می توانستند آن را مطابق عقل خود بفهمند. علاوه بر این فقط برای کسانی که قبلا آمده‌اند نیست بلکه برای کسانی که بعدا آمده‌اند نیز مناسب است. تعلیم قرآن کریم بگونه است که تفاسیر آن در هر عصری به تک تک کلمات آن معنا می‌بخشد و ما را در هر عصری راهنمایی می‌کند. در این نام حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که همه این علم در کتاب کوچکی آمده است تا انسانی که عمرش کوتاه و آثارش فراوان است از سردردهای فراوان رها شود و فصاحت آن در نشر عقاید اسلام سودمند باشند و به خاطر سپردن آن آسان باشد. مردم حتی قرآن را حفظ میکنند، مخصوصاً کودکان در سنین پایین. حضرت مسیح موعود علیه السلام در کتاب براهین احمدیه ثابت کرده‌اند که از نظر تألیف و فصاحت مکتوب فقط قرآن کریم میتواند حقایقی را بیان کند که بی‌نظیر است و کتبی مانند انجیل و دیگر نمیتوان به دلیل درون یا بی انسان الهی تلقی کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد اعجاز ترکیب اجمالی قرآن می فرمایند وقتی انسان عادل قرآن کریم را می خواند فوراً در می‌یابد که قرآن کریم در بیان مختصر چنین شگفتی را انجام داده است. لازمه فصاحت ضروری است، یعنی قرآن مطالبی را به نحوی عالی بیان کرده است به صورت مختصر اما واضح که علی رغم داشتن تمام ضروریات ایمان و رضایت کامل همه ادله به اندازه کوچک است که انسان می‌تواند به راحتی آن را در چند ساعت از ابتدا تا انتها بخواند. کلمات مختصر است تا مردم بتوانند آن را به راحتی بخواند. نگاه کنید فصاحت قرآن چه معجزه بزرگی است که اقیانوسی از علم را در 3 یا 4 جزئی در بر می‌گیرد و در چند صفحه کل عالم حکمت را در بر می‌گیرد. آیا کسی تا به حال کتابی به این اندازه کوچک حاوی حقایق ابدی برای همه زمانها باشد دیده یا شنیده است؟ آیا عقل هر خردمندی می‌تواند برای کسی مقام بزرگی قائل شود که اقیانوسی از حکمت را در چند کلمه به دست آورد که در آن هیچ حقیقتی از علم دینی نادیده گرفته نشود؟ اینجا حضرت مسیح موعود علیه السلام با ویدها کتاب مقدس هندوها مقایسه می‌کنند. ایشان به اثبات رساندند که ویدها آنطور که قرآن کریم نوشته شده است. علاوه بر این ویدها دارای قطعات طولانی است که خواندن آنها دشوار است. حضرت مسیح موعود علیه السلام همه ادیان را به چالش کشیدند که بیایند تمام صفات قرآن کریم را نشان دهم. در این عصر هیچ کس جز حضرت مسیح موعود علیه السلام چنین چالشی را برای همه جهان مطرح نکرده است. با وجود این ادعا به ما وارد می شود که خدایی نکرده به قرآن کریم بی حرمتی می کنیم. عصری که قرآن کریم در آن نازل شد نیاز به تعلیم کامل داشت. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تنها قرآن کریم است که تعلیم کاملی می دهد و تنها در زمان آن بود که چنین تعلیمی نازل می شد. این مطلب
قبلا نیز به اختصار ذکر شد. بنابراین این قرآن کریم است که به تنهایی میتواند ادعای ابلاغ تعلیم کامل را داشته باشد و هیچ کتاب آسمانی غیر از آنچنین ادعایی نکرده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند به نظر من مؤمن کسی است که واقعا به قرآن تمسک کند و آن را خاتم کتاب پندارد. این ویژگی مؤمن است. این شریعت را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آورده‌اند همیشه جاودان بدانیم. هرگز حتی ذره‌ای از پیام را تغییر ندهد. به طور کامل و ایثارگرانه در پایبندی به آن جذب شود. تمام ذرات وجودشان را فدای آن کنند و اطمینان حاصل شود که اعمال و ایدئولوژی آنها با شریعت آن در تضاد نیست. اگر کسی این کار را انجام دهد میتوان او را مسلمان واقعی دانست. بنابراین ما باید خود را در این زمینه ارزیابی کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به آخرین کتاب قرآن کریم می‌فرمایند ظهور قرآن کریم در زمانی بود که هر نیازی که ممکن بود پیش آمد. به عبارت دیگر هر چیزی که مربوط به اخلاق، عقاید، گفتار و کردار بود فاسد شده بود، در حالی که هر گونه افراط بی نظمی به حد خود رسیده بود. به همین دلیل بود که آموزه‌های قرآن کریم به بالاترین درجه نازل شد. دقیقاً به همین دلیل است که قانون قرآن کریم کامل شمرده می‌شد، در حالی که قوانین قبلی ناقص بود، زیرا نابسامانی‌هایی که در آثار گذشته آن کتب آسمانی نازل شده به اوج خود نرسیده بود، در حالی که در زمان قرآن به اوج خود رسیده بود. بسیاری از مردم، کودکان یا کسانی که وارد دوره نوجوانی می‌شوند در این مورد سوال می‌پرسند. این پاسخ برای آنهاست. بی‌نظمی‌ها در ادوار گذشته به اوج خود نرسیده بود، در حالی که در این مورد در زمان قرآن کریم به اوج خود رسیده بود. به همین دلیل آموزش نیز به اوج رسید و از این رو قرآن کریم نازل شد. این گونه بود که به واسطه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اساس اسلام نهاده شده بود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند بنابراین وجه تمایز قرآن کریم با سایر کتب آسمانی نازل شده در این است که حتی اگر کتب آسمانی قبل از هر گونه تحریف پاک می‌ماند، چون تعلیم ناقصی ارائه می‌کرد، باز هم بود لازم است یک تعلیم کامل و به تعبیر دیگر قرآن کریم در مقطعی تجلی یابد. آنها حتی با موارد خاصی مواجه نشده بودند، پس چگونه می‌توانستند به آنها رسیدگی کنند؟ تعلیمات آنان ناقص بود و به همین دلیل ظهور قرآن کریم ضروری بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می‌فرمایند اما قرآن اقتضا نمی‌کند که بعد از آن کتاب دیگری باشد، زیرا هیچ مرتبه‌ای فراتر از کمال نیست. اگر برای گفتگو در مقطعی اصول واقعی قرآن کریم به مبانی شرک‌آمیز مانند ویدها یا اناجیل تبدیل شد و تعلیم توحید خداوند تغییر و تحریف شد، یا فرضاً زمانی فرا می‌رسد که میلیون‌ها مسلمان موحد در سراسر جهان شرک را پذیرفته و خلقت را می‌پرستند، آنگاه می‌توان پذیرفت که قانون و رسول دیگری لازم است. اگر چنین شرایطی پیش بیاید قطعاً چنین خواهد شد، اما هر دوی این تصورات صرفاً فرضی هستند، زیرا با توجه به اینکه خداوند متعال از خود این قانون را وعده داده است غیر ممکن است. این همان هدفی بود که حضرت مسیح موعود علیه السلام مبعوث شدند و وظیفه ما نیز دقیقاً همین است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند همون گونه که خداوند متعال بارها فرموده است، لازمه رستگاری این است که اولا خدای متعال را یکتا و بی‌شریک بدانند، به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ایمان آورد و به قرآن ایمان آورد. کتاب خدا باشد و این کتاب چنان است که قبل از آن قانون دیگری نیاید، یعنی بعد از قرآن نیازی به کتاب و قانون نیست. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد عظمت وحی قرآنی می‌فرمایند لعنت خدا بر کسانی که ادعا می‌کنند می‌توانند چیزی شبیه به قرآن بیاورند. قرآن کریم معجزه‌ای است که هیچ انسان و جنی نمی‌توانند مانند آن را بیاورند. دارای چنان معارف و برتری‌هایی است که با دانش بشری جمع نمی‌شود. در واقع نزول آن با آیات دیگر بی‌نظیر است. حتی اگر خدای مهربان بعد از آن آیات دیگری نازل کند،
زیرا خداوند از طریق آیات خود تجلی می کند و مسلم است که نحوه تجلی خداوند متعال بر خاتم پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پیش از این بر هیچ کسی تجلی نکرده است و هرگز بر کسی تجلی نخواهد کرد. از نوع عظمت وحی قرآن با درجه نزول اولیا قابل مقایسه نیست. اولیا یقیناً می توانند وحی دریافت کنند ولی با عظمت قرآن کریم برابری نمی کنند، حتی اگر کلمات شبیه کلمات قرآن بر آنها نازل شود. از این روز که گستره معارف قرآنی همه را در بر می گیرد، زیرا هر نوع دانشی امور پیچیده و پنهانی در آن جمع شده و نکات ظریف آن در بالاترین درجات یرفع است. در اقامه و برهان جایگزین دیگران است و از بالاترین درجه علم برخوردار است. این معجزه خداوند است که هیچ کس آن را نشنیده است و عظمت آن با کارهای جن و انس قابل مقایسه نیست. مصداق قرآن و آثار دیگر مانند رویاش است که پادشاهی عادل و شجاع و خردمند می‌بیند. اگر نمونه ای از آن مثال زده شود، می‌تواند پادشاهی باشد که بسیار عادل و شجاع بوده که خواب دیده است و یک خواب مشابهه را یک فرد معمولی بیشعور و ترسو دید. شخص دیگری که همه قد و قامت نبود اما فرد یادی بود که چندان باهوش و شجاع نبود. شکی نیست که اگرچه خوابی که شاه می‌بیند و خوابی که شخص معمولی می‌بیند یکسان به نظر می‌رسد، رویاها شبیه به هم بودند، اما عاقل که به تعبیر علم دارد آنها را یکی نمی‌داند. شخص باهوشی که تعبیرش را بلد باشد خواهد گفت که این رویاها یکی نیستند، زیرا تعبیر پادشاه عادل است استاندارد بالایی برخوردار است. عموماً کاربردی سودمند به نفع همه مردم سرشار از خیر و برکت به وضوح جاری است. رویای او دامنه وسیعی دارد. با این حال در بیشتر موارد بینایی یک فرد معمولی خالی از در هم ریختن ناخالصی ها نیست. به غیر از او هیچ کس به جز فرزندان، والدین یا تعداد انگشت شماری از دوستانشان تأثیری ندارد. دامنه آن به خانواده، فرزندان، پدر و سایر بستگان و دوستان آنها محدود می شود. اگر چیزی سودمند باشد فقط به آنها محدود می شود. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند شاید حتی مسافرانی که غریبه باشند، حتی مسافران را نیز می توان در این فهرست قرار داد. چنان که حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خواب دیدن یک فرد عادی می تواند برای دیگران نیز تاثیرگذار باشد، البته فقط به کسانی که در مجاورات هستند و هنوز محدود به کسانی است که شخصا می شناسند. از این فرود می آیند و به لانه می خسند. حضرت مسیح موعود علیه السلام این اصطلاح را به کار بردند که محدود می شوند و دامنه وسیع تری ندارند، ولی حال مشمولان قرآن کریم به گونه است که از هر مرز مسکن می‌گذرند و وسعت دارند. قرآن کریم کتاب واحدی است که نهرهای علم در زیر آن جاری می شود و فصاحت کسی بر فراز آن اوج نمی گیرد. هیچ کس بزرگتر از آن را ذکر نمی کند. هر حافظ گنجی از آن گنج و برکت خود را در می یابد و به گمان من بدون اینکه این بدیهی را متحمل شود، هر کسی که رفاقت داشته باشد دست خالی می ماند. اگر در اینجا بهره نبرد، کتاب دیگری نیست که بتواند صحیح تلقی شود و آن با تلاش زیاد به شدت مطالبه می شود تا جایی که حتی برای دریافت آن نیز غازی برده می شود. اما قرآن کریم به فقیر صدقه می دهد و همه سختی ها را برطرف می کند. در واقع بلوک های طلا را به کسانی که صادق هستند می دهد. مردم با کسانی که به آنها وام داده‌اند دعواهای حقوقی را آغاز می کنند، اما قرآن کریم چنین دانشی را ارائه می دهد که باعث می شود جریان های معرفت و فهم آن به طور مداوم جاری شود. انگار آدم بلوک های طلا می گیرد. قرآن کریم به کسانی که به آنها وام داده است نمی بالد، بلکه مردم را به جمع‌آوری طلا تشویق می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند اول ما را ظرف ها قرار دادند، سپس از نهر قرآن سیر شدیم. اگر از من بپرسید، من در ابتدا ظرفی صرف بودم و از نهر قرآن خود
از نهر قرآن خود را از آب پر کردم. این کتاب به زبان عربی است که به همین دلیل به سبکی منحصر به فرد نوشته و بر همین اساس نیز ترجمه شده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند به نظر من لعنت خدا بر کسانی باد که جلال قرآن را انکار می‌کند، در حالی که سخنان و اعمال خود را جاودانه می‌پندارد. به خدا سوگند ما از آن چشمه می نوشیم و به زیبایی آن ناراسته می شویم. از این روز که در کلام ما نور و صفاست و کلام ما از نور و شفا و تراوت و زیبایی می درخشد. غیر از قرآن اهدا به من لطفی نکرده است. این مرا به گونه‌ای پرورش داده است که توسط یک مادر یا پدر قابل تکرار نیست. از این رو خداوند آناب گوارا را به من نشاند و ما آن را روشنگر و مفید یافتیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر هیچ نشانه‌ای از خدا را همراه نداشتم و یاری او نبودم یا مسیری جدا از قرآن کریم تراشیده بودم یا در احکام قرآن و شریعت دخل و تصرف کرده یا آن را تعدیل کرده بودم یا آن را نسخ کرده بودم یا اگر راه جدیدی را غیر از پیروی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مطرح کرده بودم، در آن صورت موجه بود و اعتراض مردم معقول و قابل قبول بود که این شخص در حقیقت دشمن خدا و رسول خدا منکر قرآن کریم است و تعلیم آن و کسی که آنها را نسخ کند اگر چیزی خلاف قرآن کریم و فرموده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، حق آنها بود که این سخنان را بگویند. فاسق، گناهکار حتی می توانند به او برچسب به اینها بزنند و مرتد است. اما من هیچ تغییری در قرآن ایجاد نکردم. حتی یک نکته‌ای یا ذره‌ای از شریعت فعلی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آورده‌اند را تغییر ندادم. برعکس من وقف خدمت به قرآن و دستورات قرآنی و دینی و پاک پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هستم و تمام عمرم را وقف این راه کردم. به علاوه من اعتقاد راسخ دارم که رستگاری بدون قرآن کریم که کتاب کامل و جامع است و بدون اطاعت کامل از آن، بدون پیروی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و به هیچ وجه ممکن نیست. من معتقدم هر کس چیزی به قرآن اضافه یا کم کند یا از یوغ اطاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سر باز بزنند کافر و مرتد است. کسی که خود را از اطاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دور کند و یوغ خضوع را از گردنشان بردارد مرتد و کافرند. از چنین است و با وجود تجلی هزاران نشانه صرفاً ادعای حضرت مسیح موعود علیه السلام نیست، بلکه خداوند متعال برای او نشانه هایی قرار داده است. پیشگویی های پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد حضرت مسیح موعود علیه السلام محقق شده است و همچنین پیشگویی های حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم محقق شده است. به همین ترتیب پیشگویی هایی که خداوند متعال برای حضرت مسیح موعود علیه السلام وصیت کرده بودند محقق شد و اکنون نیز محقق می شود و علی رغم تجلی هزاران نشانه در آسمان ها و زمین از طرف خدا در حمایت از راستگویم، اگر باز هم من را دروغ و باطل و فریبکار بزرگ دجال خطاب کنند یا به من احترام نگذارند و به دعوت من گوش ندهند، یقینا بدانند که خداوند هرگز او را رها نمی کند بدون اینکه او را در این مورد بازخواست کند. آنها در یک مقطع زمانی پاسخگوی آن خواهند بود. بنابراین این ادعای حضرت مسیح موعود علیه السلام است و ما اعتقاد راسخ داریم که تنها به واسطه اوست که معارف و حقایق قرآنی به ما راه یافته است که کاملا به قرآن کریم تمسک کرده است، که او درک واقعی آن را به ما منتقل کرده است. کسانی که ادعا می‌کنند خدایی نکرده حضرت مسیح و امتش و جماعتش به قرآن اهانت می‌کند باید بترسند. این سخنان کسی است که خداوند متعال او را برگزیده است. کسانی که از مخالفت کوتاه نمی‌آیند مورد رحمت خداوند قرار نخواهند گرفت و مورد توجه خود قرار خواهند گرفت. خداوند متعال بهتر می‌داند چگونه آنها را مجازات می‌کند و آنها را بازخواست می‌کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در موارد بسیاری در رابطه با برخی از دستورات قرآن کریم مطالبه را مطرح کردند.
من به چند مورد از این موارد اشاره می کنم. حضرت مسیح موعود علیه السلام با توجه به تعلیم واله عدالت خواهی می فرمایند اجرای عدالت در قبال ملت هایی که به ناحق کسب درد و خونریزی می آورند و دیگران را با سوء نیت تعقیب می کنند و کودکان و زنان را می کشند. مانند کافران مکه بسیار دشوار است و از ایجاد درگیری دست بر نمی دارند. با وجود ظلم و ستم چنین افرادی ما آموزه هایی برای نشان دادن عدالت داریم. وظیفه واقعا دشوار، اما آموزه های قرآن حتی حق دشمنترین دشمنان را نادیده نمی گیرد و به عدالت دستور می دهد. این اصلی است که می تواند صلح را در جامعه ایجاد کند و صلح را در جهان تضمین کند. اگر ملت های امروزی که درگیر جنگ های دنیاوی هستند این اصل را درک کنند، آنگاه می توان صلح برقرار کرد. در غیر این صورت شرایط در حال توسعه جهان را به سمت یک ویرانی فاجعه بار سوق می دهد. چه یک ملت یا همتایانش این تلاش را انجام دهند، چه رهبران از کشورهای دیگر مانند چین و غیره دیدن کنند. اما اگر عدالت را برقرار نکنند نابودی حتمی خواهند بود. در نمونه دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام مثال دیگری می آورند و می فرمایند اگر کسی در زمان نزول قرآن دنیا را بشناسد به تعداد زیاد همسران عمل می کند. ازدواج های زیادی انجام می شود و مردان تا 80 یا حتی 100 زن خواهند داشت. زنان مورد بی‌عدالتی های بسیار قرار می گیرند و با ظلم های زیادی روبرو می شوند. باید اعتراف کرد که قرآن کریم به جهانیان این نعمت را ارزانی داشته است که تمام این بی‌عدالتی ها را پایان داد. این لطف خداوند متعال و قرآن کریم است که با تعلیم خود به این گونه اعمال نادرست پایان داد. قبل از اسلام به زنان هیچ احترامی قائل نبودند. هیچ محدودیتی برای ازدواج وجود نداشت. هیچ حقوق وجود نداشت. قرآن کریم است که این حقوق را که قبل از اسلام مفهومی از آن وجود نداشت تثبیت کرد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن مجید منحصر به دانشی نیست که از طریق استمرار شنیدن به دست می آید، بلکه دارای ادله مستدل و متقین است. هیچ یک از آموزه ها و اصول و احکامی که بیان می کند صرفاً از طریق اختیار نمی خواهد. در احکام اجباری نیست. خداوند متعال می فرماید لا اکراه فی الدین. اسلام سعی نمی کند که چیزی را با اجبار القا کند، بلکه دلایلی را در حمایت از همه چیز بیان می کند. همه چیز را با استدلال توضیح می دهد و فرد را به پذیرش آن تشویق می کند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تهدید جهانیان نسبت به معارف کامل قرآن کریم می فرمایند همانا خدای مهربان ما که از اسرار دلها آگاه است گواه من است که اگر کسی ذره خطا در تعلیم قرآن بیابد یا ثابت کند حاضرم کشته شوم. کتاب آسمانی خود او حتی حاوی کوچکترین امتیاز و برخلاف تعلیم قرآن کریم و بهتر از آن است. این ادعای بزرگی است که نمیتوان آن را مطرح کرد مگر اینکه ایمان کامل و اعتقاد مطلق داشته باشد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند اگر انسان به خداوند متعال ایمان آورد و سپس در احکامی که در قرآن آمده است تدبر کند دنیا را رها می‌کند و تماماً وقف خدا می‌شود. اگر انسان ایمان کامل داشته باشد و سپس در قرآن تدبر کند به جای غرق شدن در دنیا پرستی توجهش به خدا معطوف می شود. خداوند متعال این شناخت را به همه عنایت فرماید. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند از میان تمام کتب آسمانی امروز جهان قرآن کریم تنها کتابی است که منشای الهی آن را می توان با دلایل انکار ناپذیر استنباط کرد. تنها کسی است که اصولش در باب رستگاری مبتنی بر حقیقت و فطرت انسانی است. اصول آن در باب رستگاری مبتنی بر فطرت انسان است که آموزه های آن جامع و استوار بر حقیقت است و با براهین قوی تایید می شود. احکامش چیزی جز دستورهای حق نیست
و آموزه هایش هیچ عیبی از بتپرستی و بدعت های بشری و خدایان دروغین ندارد. تعلیم آن با غیرت یگانگی، عظمت و تعالی خداوند را ترویج می کند و در تثبیت وحدانیت خداوند جلیل تا لبه پر می شود. چیزی را که منافی با یگانگی او باشد یا هیچ عیب و نقص و صفت ناشایستی را به او نسبت نمی بدهد. هیچ تعلیمی را بر ما تحمیل نمی کند. کسی را مجبور به پذیرش تعلیمش نمی کند، بلکه برای آن دلیل می آورد. ابتدا دلیل کافی در تایید آن ارائه می کند و هر یک از اصول خود را با براهین و دلایل روشنی توضیح می دهد و پیروان خود را به کمال می رساند. تمام مفاسد، ناخالصی ها، عیب ها و تحریف هایی را که در عقاید، کردار، گفتار و کردار مردم راه یافته است، با استدلال های روشن و صریح از بین می برد و تمام هنجاری های اخلاقی را آموزش می دهد که آگاهی از آنها برای انسان شدن واقعی ضروری است. برای متمدن شدن به آموزه های خاصی نیاز است که همه آنها را در قرآن کریم می توان یافت. در برابر هر شری رایجی است که در هر عصری رواج دارد، با نیروی برابر مقاومت می کند. اینطور نیست که آموزه های قرآن به نابسامانی دوره بپردازد، بلکه هر شری را با همان نیرویی که در آن دوران گسترش یافته دفع می کند. مثلا شری که امروز بیداد می کند، علاج آن نیز رواج دارد و در همان نیرو و آموزه های آن سر راست، مستدل و بی عیب و نقص است. گویی که بازتاب قوانین طبیعت و تصویری واقعی از وجدان انسانی است. همانا آنها چون خورشید نورانیت دل هستند و نقص عقل را برطرف می کنند و همه آسیب‌های آن را اصلاح می کنند. تمام نکات عقلی را که در چند کلمه بیان می شود تفصیل بیان می کند و از ضرر جلوگیری می کند. خداوند متعال ما را توفیق دهد که پیروی حقیقتا از قرآن کریم باشیم و به هدایت آن عمل کنیم. ما را قادر سازد که قرآن را بفهمیم و زندگی خود را بر اساس تعلیم آن زندگی کنیم. حتی بعد از ماه رمضان هم تلاش کن که برکات آن بهره ببری که در ماه رمضان این کار را می کنید. در ماه رمضان مخصوصا دعا کنید که از شر دشمنان جماعت در امان بمانید، خدا دست هر بدی را بگیرد. همچنین دعا کنید که جهان از بی‌نظمی و آشفتگی در امان بماند. همینطور این روزها در فلسطین ناآرامی است. برای مسلمانان فلسطین دعا کنید که خداوند آنها را ظلم و ستمگران حفظ کند. خداوند به رهبران جهان اسلام عقل عطا فرماید که منافع شخصی خود را کنار بگذارند و از منافع مسلمین در کل محافظت کنند. خداوند متعال در این ماه رمضان درهای رحمت و برکات خود را پیش از پیش به روی ما بگشاید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر